برای اینکه به ماهیت هویتی و وجودی ایرانیت در همه ادوار تاریخیش پی ببریم و اون رو به شناسایی در بیاریم، کافی است که به شهر اصفهان رفته و در اون میدون نقش جهان یا همان میدانی که الان به عنوان میدان خمینی نامیده میشه و قبلا میدان حالا نقش جهان یا میدان شاه نامیده میشد، کافیه به اون میدون بریم و به تمام اضلاع مختلف اون میدون با دقت نگاه بکنیم. این میدون در زمان شاه عباس صفوی یا همون شاه عباس کبیر که ایران در یکی از بالاترین مراحل اقتدار جغرافیایی، سیاسی، اقتصادی و نظامیش بود ساخته شده. شهر اصفهان پایتخت به اصطلاح شاه عباس صفوی بود و به غیر از اون میدون نقش جهان که شما نگاه میکنید، خب مسلماً آثار تاریخی دیگری هم ساخته شده بوده، مثل پل 33 پل خواجو، نمیدونم 40 ستون، مسجد جامعش و جاهای دیگرش. حالا اگر در این میدون شما نگاه بکنی، شما سه رکن اساسی، سه بنیان اساسی و سه پایه اساسی و اون مثلث سازنده هویتی و وجودی ایرانیت رو میتونیم اونجا ببینیم. در بالاترین مرحله قدرتش، موقعی که شاه عباس صفوی مرزهای ایران رو از بغداد داشت تا اون به اصطلاح مناطق نزدیک به داغستان، ارمنستان، گرجستان، اون آذربایجانی که از ایران جدا شد به عنوان آذربایجان شوروی فعلی، و از این ورم بریم تا تقریبا نیم بیشتر افغانستان، هرات و قندهار و تا نزدیکی‌های کابل، اینا همه در زیر دست امپراتوری صفوی زمان شاه عباس صفوی بود و البته بخشی از به اصطلاح آسیای مرکزی که به اصطلاح ترکمنستان باشه و میریم دیگه حالا تا تاجیکستان تا اونجا. اون چیزی که مسلمه وقتی نگاه میدون میکنیم، سه رکن اساسی وجود داره. یک، عالی قاپو که نمایانگر حاکمیت صفوی در صاحب بودن تمام اون ساختارهای حکومتی، ساختارهای به اصطلاح دولتی، سیاسی که امپراتوری صفوی رو به اصطلاح کنترل می‌کرده و به مورد به اصطلاح حرکت در می آورده و به عنوان بالاترین قدرت صاحب نیروهای مسلح، یعنی حاکمیت، پادشاه و تمام اون درباریاش، اینا صاحب نیروهای مسلح بودند و در آن واحد صاحب اون سازمانهای اداری که بتونه کشور رو بچرخونه. در اون طرف نگاه میکنیم، مسجد شاه و مسجد شیخ لطف الله نشانی قدرت روحانیت در دوره امپراتوری صفوی است. یعنی چی؟ یعنی که روحانیت همیشه بخشی از ساختار قدرت در شکل دادن به هویت مذهبی مردم بوده. چرا که مذهب یکی از رکنهای اساسی هویت ایرانیت در طی تمامی تاریخ بوده و در این خصوص در دوره صفوی اون اسلام شیعه، اگرچه همیشه روحانیت در طی تاریخ، چه در زمان ساسانیان، چه در زمان اشکانیان قبل از اسلام منظورمون هست، چه در زمان هخامنشی، اگر شما به تمامی آثار تاریخی که از اینها مونده نگاه کنی، همیشه روحانیت در کنار پادشاه، روحانیت در کنار حاکمیت نیروهای مسلح و تمامی اون ساختارهای حکومتی
روحانیت در کنارش بوده. و از اون ورم نگاه میکنیم خود مسجد شیخ لطف الله که به اصطلاح مرکز نیایش و دعا و مرکز مذهبی خود پادشاه صفوی بوده و تمام خانوادهش. رکن سومی که ما در اون میدون میبینیم بازار هستش. اون بازار سرپوشیده صفوی و تمام حجره‌های بازاری که دور تا دور این میدان را گرفته. این نشون میده که بازار یکی از ارکان مهم و یکی از سه رکن اصلی قدرت در زمان امپراتوری صفوی و به خصوص در زمان شاه عباس صفوی بوده. پس این نشون میده که برای اینکه بشه یک ایران قدرتمند داشت، برای اینکه بشه یک هویت کاملا در هم تنیده، محکم و به قول معروف خدشه ناپذیر داشت، باید این سه نیرو در یک راستا و در کنار همدیگه و در یک هدف مشترک با همدیگه حرکت بکنن. بازار، حاکمیت صاحبان نیروهای مسلح و اون دستگاه‌های اداری و مذهب، روحانیت. این سه چیز اصله. بقیه مردم همگی به قول معروف در اون شکل زندگی کردنشون و در اون قدرت خریدی که دارن مسلماً باید بتونن بازار رو حمایت بکنن. چون اگر بازار نتونه به بقای خودش در این سه رکن ادامه بده، مسلماً تمامی حکومت سقوط خواهد کرد. پس برای اینکه یک حکومتی در ایران بتونه تداوم داشته باشه، بتونه به قدرت برسه و بتونه قدرتش رو گسترش بده، باید بدون قید و شرط از حمایت بیچون و چرای دو رکن دیگر که بازار و روحانیت هستند برخوردار باشه. اگر هر کدام از این سه رکن نتونن در اون کلیت حکومتی، در اون کلیت هویتی به نام ایرانیت نتونن در اون هویت جای بگیرن و نتونن در اون هویت به تجربه خودشون در بیان و به واقعیت زایی خودشون در بیان، بدون شک اون حکومت سرنگون خواهد شد. جمهوری اسلامی تا زمانی که این سه رکن رو بیچون و چرا داره، یعنی اون به اصطلاح حاکمیتی که صاحب نیروهای مسلح هستش و البته دولت رو از خودش داره، دولت به عنوان ابزار اجرایی اون حاکمیت و روحانیت که در جمهوری اسلامی روحانیت خودش در واقع هم نقش حاکمیت رو بازی میکنه و هم نقش روحانیت. دیگه در اونجا پادشاهی نیست، خود روحانیت پادشاه است، خود روحانیت ولایت فقیه. روحانیت هم صاحب نیروهای مسلح، هم صاحب دولت و هم صاحب تمام ارگانهای مذهبی و هم صاحب تمام ساختارهای قضایی. و از اون ورم بازار خود آقای خامنه‌ای وقتی صحبت میکرد چند وقت پیش میگفتش که بازاریان یکی از رکنهای اساسی بقای جمهوری اسلامی هستند و این حرفش کاملا درست بود، به خاطر که تمامی تاریخ اینو نشون میده. پس برای اینکه یک حکومت تضعیف بشه و یا حتی سرنگون بشه و یک حکومت دیگه روی کار بیاد، باید یکی از این سه رکن در اون ساختار نتونه به اهدافش برسه. این که چرا حکومت صفویه مثلا به زوال میره، سقوط میکنه، مثلا افشاریان میان، بعد زندیان میان، بعد قاجاریان میان، خیلی ساده است. فقط باید رجوع کنید به این سه رکن و ببینید که چگونه یکی از این رکنها نتونسته در راستای دو رکن دیگه حرکت بکنه و در کلیت نتونسته به هویت ایرانی
در این مثلث قدرت تداوم بده. پس این که یک مش جوون بخوان تو خیابون بریزن، نمیدونم حالا معلمان بخوان اعتراض بکنن، فرهنگیان اعتراض بکنن، حتی کشاورزان اعتراض بکنن یا کارگران اعتراض بکنن، هیچ گونه تأثیری در تغییر حکومت ها نداره. تا زمانی که در ایران حکومت این دو رکن دیگه رو با خودش داشته باشه، یعنی حاکمیت، بازار و روحانیت رو با خودش داشته باشه، بقیه مسائل هر چقدر که بخوان به شورش دست بزنن، بخوان اعتراض بکنن، به طور حتم زیر تحت کنترل در میان و حتی سرکوب خواهند شد. پس اینکه گروهی یا نیرویی بخواد نمیدونم به فرض جمهوری اسلامی رو وادار به تغییر بکنه، وادار به عقب نشینی بکنه، بخواد نمیدونم به خواسته های مدنیش برسه، باید بتونه به یه شکلی یا در نیروهای مسلح نفوذ داشته باشه یا نیروهای مسلح رو از زیر دست حاکمیت خارج بکنه، کودتای نظامی بکنه، یا اینکه باید روحانیت رو با خودش داشته باشه، بتونه از طریق مذهب به قول معروف اون بحران هویت رو به وجود بیاره، یا اینکه باید بازار نتونه به اون سوددهی و به اون منفعتی که میخواد برسه. پس اگر جوانان و نوجوانان ایرانی اینها خواستار خواسته های مدنی دارن، خواسته های سیاسی دارن، خواسته های نمیدونم فرهنگی دارن، میخوان حالا به اون آزادی های حالا هر چند متوهمانه خودشون برسن و میخوان به نظام حاکمیت اسلامی فشار بیارن، راش در اغتشاش و آتش زدن و اتوبوس و نمیدونم این زباله و آشغال و نمیدونم حمله به این بانک و حمله به اون مقر نظامی و یا حمله به مسجدها نیست. اینها نه تنها خودشون بیگانه میکنن با اون سه اصل، یعنی با اصل بازار و با اصل روحانیت که هویت ایرانی رو میسازن، اینها به راحتی از طریق نیروهای مسلح و حاکمیت هم سرکوب میشن. پس این یک روش بسیار احمقانه است که نوجوانان و جوانان بخوان قربانی بشن، که بخوان مثلا فشار بیارن به حاکمیت که مثلا بخواد به خواسته های مدنی اونا برسه. پس تنها چیزی که در اینجا میمونه، این نوجوانان و جوانان نمیتونن به روحانیت فشار بیارن، نمیتونن به نیروهای مسلح فشار بیارن، چون همراه اینا نیستن. از اون طرف هم کارگران و کشاورزان و معلمان همراهشون نیستن، بقیه اقشار جامعه همراهشون نیستن، چون همه اونها هم خودشون در این سه رکن روحانیت و حاکمیت، نیروهای مسلح و بازار، خود اینها هم برده های اونها هستن و اینها نمیتونن بیان در اون اغتشاشات و اون شورش هایی که نوجوانان و جوانان در اون غریزه های به اصطلاح طبیعی وجودشون میان نشون میدن و متبلور میشن، بیان با اونا همکاری کنن. به خاطر همیشه نوجوانا و جوانا قربانی میشن، همیشه کشته میشن، اعدام میشن و آب از آب تکون نمیخوره. اما اگر هر نوجوانی و هر جوانی به غایت اگر که بخواد به خواسته های مدنیش برسه، اگر اینها بتونن به یک شکلی اون سوددهی لازم رو در بازار خللی درش به وجود بیارن، با چی؟ با در واقع تحریم بازار، با نخریدن، با قناعت کردن، با ریاضت کشیدن، با خرج نکردن، به نون خالی قناعت کردن، به آب خالی قناعت کردن، نه اون لباس ها رو بخرن، نه اون کفش ها رو بخرن، نه اون وسایل رو بخرن، نه اون وسایل زینتی و تفریحی رو بخرن، نه جایی برن، نه رستوران برن و به طور کلی به غیر از نیازهای حیاتی نان و آب هیچ به قول معروف دیگه کاسبی به کسی ندن، اون موقع است که بازار به خودش میاد،
چون دیگه نمیتونه سودی به وجود بیاره، نمیتونه به قول معروف به اون بقای خودش در این که مردم تحریم میکنن و چیزی نمیخرن ادامه بده. اون موقع است که بازار به خودش میاد که چرا اینطور شده؟ چرا جوانان ما دیگر هیچ خرجی نمیکنن؟ چرا جوانان نمیان تو این مالها، تو این فروشگاه‌ها بیان اینجا به اصطلاح این لوازم رو بخرن؟ این برمیگرده به اون به قول معروف اون انضباط، اون خواسته های واقعی تک تک هر جوان ایرانی در فردیت خودش که بخواد به این شکل قدرت خودش رو به تجربه در بیاره. قدرت نوجوان و جوان ایرانی در همین مصرفگرایی و خرج کردنشه. اگر این مصرف رو به طور کلی با یک ریاضت و قناعت فرد هر جوان ایرانی در رسیدن به اون خواسته های مدنیش بیاد این ریاضت رو بکشه و خرج نکنه و به هیچ گونه سوددهی به بازار نده، هیچ چیزی نخرن، همه خودشون تو خونه هاشون حبس بکنن، هیچ خرج، حتی باشگاه‌های ورزشی هم نرن، هیچ کاری نکنن، یعنی هیچ گونه پولی وارد این بازار نشه، حداقل از طرف نوجوانا و جوونا. حالا نمیدونم پدر مادراشون میخوان برن گوشت بخرن، مرغ بخرن، برن بخرن، ولی این جوونا نخورن، نون خالی بخورن، آب بخورن، هیچی نخرن، 6 ماه هیچی نخرن، هیچی. این دخترها نرن وسایل آرایشی بخرن، این دخترها نبان این لباسا رو بخرن، هیچی نخرن. اون موقع ببینیم که این چه بحرانی در بازار به وجود میاد و چگونه بازار فشار میاره به حاکمیت، به نیروهای مسلح، و چگونه بازار فشار میاره به روحانیت که ای دل غافل، ما حالا باید ببینیم این جوونا چی میخوان و چگونه ما باید خواسته های اینا رو برطرف بکنیم. ببینید شاه عباس صفوی این درک رو داشت. این نبود که شاه عباس صفوی یک آدم نمیدونم حالا عادلی بود یا یک آدم نمیدونم حالا دموکراتی بود، نه، پسر خودش صفی‌الدین رو کشت به خاطر حفظ قدرت. 2 پسر دیگر خودش رو کور کرد به خاطر حفظ قدرت، به خاطر اون قدرت طلبیش، اون قدرت و زور و سلطه و نمیدونم کنترل و اون مالکیت، به هر کسی که شک میکرد میکشت. این که شما بخواید بیا بگیم حالا ما این آقای خامنه‌ای برای یه رهبر نمیدونم با عدالتی بیاد، همچه چیزی وجود نداره، همچه چیزی اتفاق نخواهد افتاد. این که ما باید بدونیم ساختار قدرت در ایرانیت چیه، اون بنیانهای قدرت چیان و چگونه تک تک جوانان ایرانی میتونن تاثیرگذار باشن در این ساختارهای قدرت با اون روش‌های مدنی خاص ریاضت کشیدن خودشون. این که بخوان دنبال یه منجی برن مثل رضا پهلوی یا نمیدونم نتانیاهو یا ترامپ، این حماقت محضه. این به هیچ وجه من الوجود نمیتونه کمکی کنه به جوانان ایرانی، به هیچ وجه. اون چیزی که باید اتفاق بیفته باید در بحران هویت خودش رو نشون بده و اینه که میتونه ایرانیت رو وادار بکنه که به اون چیزی که باید باشه برگرده. این که باید به نیروهای نوجوانش که آیندهش هستن بها بده و اونها رو در اون چیزی که میخوان باشون همکاری بکنه.